روایات در علم امام مختلفه. اونی که جماعتی برداشت کردن، خودم برداشتم از مجموع روایات اینه که علم امام حضوری همه جا و هر روایتی که خلاف این ظاهر باشه باید اون را تعویل کرد. مثل اینکه تو قرآن کریم داره که پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمودن که من نمیدونستم، خبر نمیدونم، حالا آیش یادم نیست چیه، فرمودن که من نمیدونم یا نمیدونم لاستکثرت من الخیر. علم داشتن سالم میمونه، اما علمم داشتن که یه جای خود امیرالمؤمنین فرمودن لولا آیت فی کتاب الله، چون یمحو الله ما یشاء و یثبت، اونو دیگه خود خدا تنها میدونه که تو دعاها و اینام اومده استأثر الله بعلمه. تو این دعای احتجاب داره که استأتن جا، یکشم دعای احتجاب استأثر الله بعلمه، یعنی یه چیزایی رو لم یخرج منک الا الیک، از خدا خارج نشده، خدای عز و جل خاص برای خودش قرار داده.